دوستا السلام علیکم. چند روز پیش درباره واحدهای اداری یا درباره انتظامیه ضلع ہزارہ یا ہزارہ ڈویژن یا ممکنہ ہزارہ صوبے ہزارہ کہ اس طرف ہی پارلیمنٹ صوبائی پارلیمنٹ اس طرف صوبائی اسمبلی صوبے خیبر پختونخوا طبق آئین پاکستان طبق قانون اساسی پاس شدہ تائید شدہ کہ اگر ہزارہ صوبہ جوڑ شدہ وعدہ کدا بدم کی کمک مفصل دبارے زی گب مگم صوبے ہزارہ کی جور مشا و ای مردم بعض کسا متاسفانہ نام ہائی فیک یک نفر سے نام درہ سر یک پاک خیستا ہے کہ قارلوق کی طرح کہ قارلوق حاضرہ نہیں ہے کہ فلانا ڈنگ والا بور کم بے خانو دیگا ما کمک اس کی معلومات خود مدروم دیگا ما ادوانا نم کی ہر چیز ما مگم ہمو صحیح ہے نا دیگا دوستام دبارے زی میں تھا نا کی معلومات کنا میں قائم کی دبارے امزی صوبے ہزارہ دبارے مردم شی دبارے نفوس شی دبارے چند ولسوالی داؤں جی چند ضلع داؤں جی امینار کم کنجگہ شبلا قلنم وادیم پرش نہ دے روزہ انتخابات بس دبارے انتخابات یک بلو کار آیا انارم باید انجام بگم دیکھا دوستا مردمی ہزارہ ڈویژن یا ضلع ہزارہ از نام شی معلوم ہے کہ نا حضرہ ہے انا لی نام ازمو نام ازنا کئی ہزارہ استشدہ تاریخی اثبات اتنا مشاہ وہ گا تمام ترک بدے دے یا لکھستا دنام ہزارہ مشہور سے و قصہ ہائی دروغ ایجاد شدہ اختراع شدہ کہ مو از فوجی ہزار نفری چنگیز خان بدے ہمیں قسم ہمو غانبا کہ ہمیں دروغ رگفتا ہمیں قسم سرش درک نہ مشکی چنگیز خان زبونی مغولی مگفت زبونی مغولی ہے کہ دا اولی لفظ بایا اصلا وجود ندارا مثلا مو شوروی با میرا کما روسی زبان روسی اولی زبوی کو ہے ندارا لہذا اونا مور خزارہ مگا جاپان مثلا زبون جاپانی دا اولی گو لفظ رے ندارا اونا لے مارا مثلا جاپانیا امام گمنا مر رضا وکیل امنا لیزا وکیل مگا مرا دیگه مو زبون از مو کستا دا اولی لفظ ایگو تر لفظش نداره که هی شروعش نه لہذا دا زبون اصلی مو هیر تلفظش نمیتنستا بده از این خاطر نام از مو هزاره نیه مو هزرهی خو یہ باس علایده ایرار کس که مو فهمه منا زیاد خوب گپ زده میتنه ما نمی خواهیم که نمو کارای دیگه لنگا کری کنیم اختیار هم ندارم دیگه اینمی هزاره دیویژن کستا از آزرگونی قرلوقه از قرار کتابای تاریخ کی مخانده و خودون زنا هم تر باور دارن کہ اینا قدی امیر تیمور یکز حاکمای منطقه تاریخی کی بسیار کلان مناطق تا ازبکستان و کجا قلم روشی بود زیردیست ازی بود اینا از لشکریای زنای عمدن امی منطقه را برای زندگی کدو بلدی بودوباش اختیار کردن و همین جی شیشتن یک دفعہ ما کے کونسلر بدم یا نمائندے مردمی دا شاروالی کوئٹہ بدم دا میٹروپولیٹن کارپوریشن از مو تمامی کونسلرہ چکر برشد پنجاب و خیبر پختونخوا دیگه ما که اونجا رفتم دا ایبٹ آباد رسیدم دمینه ہزارہ ڈویژن کستا از تمام قدر شہرت زیاد ایبٹ آباد درہ ایبٹ آباد کی مو رفتی بسیار کلو دا ایک منطقه رفتی کی خود دا غول شار دیدم که کٹا مسجد بلیش لکھایا مسجد ہزارہ اولا بیشی یک دنا کٹا مدرسہ یا بلیش لکھایا مدرسے ہزارہ بلے ٹرانسپورٹاج بلے بسائی
بسیار لوکس که دی زمانم ده بلیز هنالک یا هزاره ترانسپورت فخر هزاره همینطور هزاره در هر جای نوشته. دیگه در غولی بازار یک منطقه رفتم که پکوڑا سودا میشه. یک قز غدر پکوڑا دکانای پکوڑا کی بیخی آدم حیران میشه. اونجا خوش که بیگا مردم بور میشه بلده پکوڑا خوردو. هر جای از خود یک فرهنگ داره، یک رواج داره. ما رفتم در پیشی یک مرتکه پیر شیشتم، گپ نزدم، سلام کردم، بس شیشتم. این قدر سر توقع کار کو ادامه داد، توقع کار کو ادامه داد. آخر شی پرسان کردم، گفتم ما هزارایم، خبر کردم شیره خنده کد. گفت ما هزارایم. گفتم تو خبری که موز تو یک هزاره؟ گفتان ما خبرم که موز شما یک هزاره. ما خبر نیم که چرا شکل شما ورنگه شکل شما ورنگه، لیکن موز شما یک هزاره، مو قرلوک هزاره. این نقل راز خاطر ازی کردم که ما قدم زنا که ما از بسیار سالای در کویتای ناست اینا کاروبار شیر نمونه. اینجی که است شیر درن، گوداری درن، از بسیار سالای در کویتای نا زندگی منه. موم در کویتا زندگی منه. از پاکستان پیش هم اینجی بوده، اینام بوده. دیگه مو کسته قدک دیگه کوئی قضیات شیر شکر نبودی. البته بعضی وقتا همی کلانه از مو شوخی مکد، یار مگو شما چچ هزارین، مو سچ هزارین. سچ کسته در اردو راست رمگه، چچ کسته یک منطقه یا دیگه معنی زی نیه که مو مگی شما نقلی هزارین، مو اصلی هزارین. لیکن هم کلانه مو قد زیاد شوخی مکد، مگو شما چچ هزارین، مو سچ هزارین. چچ یک منطقه یا در پنجاب در ضلع اٹک، ولسوالی اٹک. دا اون منطقه کسته یگو 85 دیهات، یگو 85 دیهات هسته که د نامی چچ مشهوره. ای 85 دیهات کسته د ضلع اٹک د علاقه داری حضراو. دیگه د اینجی کسته امی چچ کسته یک لهجه مخصوصی زبان هندکویه. البته هندکو زبان هزاره دیویژنه. ای زبان کسته د نام هندکو، ای زبان هزاره دیویژنه. و دمینه ازی زبان یک لهجه د چچه که ایره چچیم مگه چاچیم مگه. دیگه ما قدر گشتم معنای چچ را پیدا نتنستم. شاید کم توجهی از ما بده یا ناتوانی از خود ما بده. دیگه مو که ریزه بودی می دوستای مو اینا را چچیم مگفتک. دیگه مو خبر نبودی، کلانم خبر نبود. الان که چچ یک منطقه خاصه که بود پنجاب و او 85 دیهات یک جیش در نام امزو منطقه چچه. چچ کسته از خاطر امزی لهجه خود چچ زبانش هم چچی گفتمش. الان که ونا هم هندکو تورم گیا. منطقه چچ کسته اما اکثریت از این منطقه، اکثریت از این منطقه کسته خود امزی مردم هزاره آباده. امی مردم هزاره کسته در چچ زیاد شی امزی مردمه. البته قد ازنا مختلف قبایل پنجابی هم در اینجا آباده. من قبایل پنجابی کسته که ما شمور بگم سادات هسته که دمی چچ زندگی نه، علوی هسته که در نام قطب شاهی آوان مشهوره، گجرم هسته، شیخ هم هسته در خود منطقه چچ. بس از منی اغنو کسته پشتونای علیزه و غیر از این بعض قبایل دیگه هم هسته. غیر از اینا کسته در منطقه چچ قومای کشمیری مثل بٹ، امیرو یا امیرو یا امیر، بس دارم هسته در منی از این منطقه که زندگی منه. اینا تمام قومای کشمیریه. ما یک دفعه میخواستم می مسئله را کنجگه شما بگم که منه از های کارلوک امونایش که خود خورا بالکل از حضره ازمو مگه اینی قاضی فایز عیسی کی تازه تقاعد شد، تازه ریٹائر شد و کلو بدنامی را کنجگه خبر دک. قاضی فایز عیسی ما خبر نیم د افغانستان دیره
لوی درستیز مو گیا کی چیمون خو زده هر چیز را دنام پښتو کده زده بخي امو سیمتار بخي زده سبوک کده بیلن که هر قوم د زبون خود خوب گیا رئیس ایران رئیس دادوستری مگا کہ رئیس دادستانی کل مگا خبر نہ درم کلانترین قاضی پاکستان قاضی فائز عیسیٰ بود قاضی فائز عیسیٰ کستا بچے قاضی عیسیٰ مرحوم بدک و قاضی عیسیٰ مرحوم کستا خد محمد علی جناح بسیار نزدیک بدک برای آزادی پاکستان بسیار کلو جدوجہد کت دا چیزم بدک دا مسلم لیگ امو شعبه محصلین چی بدک دیگه امو کولا کی دا سری محمد علی جناح دا سری قائد اعظم امو قرقلی آزرگیه امو را قاضی محمد عیسیٰ کی بابی جی قاضی فائز عیسیٰ اینمی کستا بریش جور کده بود از دکانی گو حضره ما خبر ندارم که از دکان حاجی نثار از دکان حاجی ناصر بابی نثار صاحب از اینجی جور کده بوده یا از گو دیگه حضره جور کده بوده البته اورا قاضی صاحب الدیزی قرقلی آزرگی جور کده در سرزی توفا دادم قاضی عیسیٰ بچے قاضی جلال ہے قاضی جلال کستا کلانترین قاضی دا قندار بود وقتی که قندار دا دیستی حضره بود وقت که از اونجا حضرگو فرار میشه قاضی جلال دا پاکستان مایا دا هندوستان مایا اینجی کستا خان قلات کستا قاضی عیسیٰ چون آدمی کٹا دا قاضی جلال بابی قاضی عیسیٰ یا باکول قاضی فائز عیسیٰ بزنا کستا ایرا دا پیش خود وزیر اعظم نگا خان قلات دیگه یکس کلانترین آدمایی که مو میشناسی البته ما که ریزه بودم من قصد شنیدم که دا تنظیم امده بود گیله کده بود قاضی عیسیٰ مرحوم گیله کده بود اون شکل چی امتر ٹھوس شکل آزرگی خوب امتر قرص شکل آزرگی داشت نزدیک قبو نزدیکی خدا رحمت کنه سردار اسحاق خان بابی سردار سعادت و بابی سردار نثار صاحب قبو انتر نزدیکای شکل ازدو بود امتر آزرگی گینا امتر بسیار شکل قرصی پوست کنده شکل آزرگی داشت قاضی عیسیٰ هم امتر شکل آزرگی داشت دیگه ما شنیده بودم در ازگی خو که در تنظیم امده بود گیله کده بود که شما مرد میتنگا کوئی نه ما هم کو حضره خیره که سنی شدون چیز کار مشه دیگه نه دیگه این مور شما خبر داره که حضره هم شیعه داره هم سنی داره هم اسماعیلی داره دی پسان کو منیشی کم ازرگو مسیح هم مگر شده خبر نداره ما خوش نقدم همین تر آوازه شده دیگه قاضی فائز عیسیٰ نوسه قاضی جلال بود و یک دفعه در لندن قاضی حضره بودن خورا تاشا کرد همون سخنرانی تقریر شاید شما شنیدین که گفته که ما بابی ما عبدالرحمن که قدر سرشقا دقار قچی گپ زد که تو طرفداری حضره چلی قصد کلومی تو مازهی بابی هم دقار گفتان ما مازهی دیگه باکول شیر باکول خور گفته قاضی جلال را بس خود قاضی عیسیٰ خود شیر وری همیشه دار جای مگفت که ما حضره بس مشکل از اینایی تربوت که اینا خود خور حضره که نمگه اینا دا پیشین غدر زمین داره و پیشین کس دا زمینای ترین اینا اونجی یک بدارش خود ترین تیار کرده که زمینا دا نام زنای دیگه یالی کس دا نقل کنم دا باره امزی هزاره ڈیویژن کیالی مورا اسمبلی یا پارلیمنٹی صوبائی خیبر پختونخوا پاس کدا وہ طبقی آئین پاکستان طبق قانون اساسی پاکستان امی طرح کہ اگر یہ صوبے نو یا یہ ایالت یا ولایت نو اگر جوڑ مشا باید دمو ایالت دمو ولایت کی واسطہ امو صوبہ کی واسطہ اول باید دو تائید کنا کہ ارے مو اجازه میں دی کمی بورا یک صوبہ جوڑ شنا یک چند دیر پیش طرف خدشم نقل قدم بابا حیدر زمان کی بدا گو بسیار دا تم تراق تحریک چلان نهضت چلان یک موومنٹ چلان کی مو از خود کو آزاره صوبہ الگ میں خواهی وزیرم قد شما نقل قدم کی یک نفری بسیار معتبر یک نفری بسیار دلیر یک نفری بسیار باتور و شجاع یک نفری بسیار دانستی پشتونخوا حزب پشتونخوا امامت خان اچکزی و زمانی یک حزب بدالی دو چیش دو حزب شده دیگه یکشی بچه زی عثمان کاکڑ که است اداره من یکشی محمد خانه دیگه او زمان علمی عثمان کاکڑ بسیار زیاد او غنو عالم پریشان
ما شما یک خواهش منم که دمزی قدر چنگاو هم نشین نه ای کستا د خود از مو آذرگون کوټه تعلق نداره اگرچه آذرا بودن و صوبه آذرا او بسیار مفادات کلو داره در مو همونطور که زمان کمونیستا سلطان علی کشتمن صدر اعظم بود یا وزیر اعظم افغانستان بود و آقای سرابی معاون صدر بود نایب صدر بود یا معاون رئیس بود امینا خودون چی یک بلوک توراهای دیگه که در درد از مو مقر همیشه در تاریخ نه علم بلیزی قدر مو جنجال نکنی دیگه ای کستا یالی در او صوبت یار مشه پارلیمنتی یا صوبای اسمبلی خیبر پختونخوا ایر پاس کده دیگه خودونی خیبر پختونخوا قد از مو ازرگو تعصب نداره اونا مورا شاید قدر نشناسه هم حتی که اونو زیمال ولی پرسان کده بود که جنرال موسا دم یک دنه پروگرام پرسان کده بود که جنرال موسا میشناسی و کتدو کیه نه خب باز ادما نداره معلومات نو اینو سی ولی خانه یمل ولی کستا دیگه اینا کستا دباره ازرای قصد قدر معلومات نداره صوبه او غرون خیبر پختونخوا اونا قد از مو تعصب هم نداره ما زمان مکتب زمان اسکول کی از طرف اسکاوٹ یا از طرف مو شمو د افغانستان سارندوی مګن از طرف ازو کی مو مرفتی د خیبر پختونخوا او جگہ چکر مکر میزدی وہ زمان امی اسٹوڈنٹا امی معسلین امی متعلمین وہ زمان خو اسکول میں خاندی گو اونر شمو متعلم مګن دیگا اونا مور مقابله ای مگفت اونا خبر داشت که مو از افغانستانی بنیاد مو از افغانستان اگرچه ابا وجداد از مو از افغانستان خودم مو د پاکستان زندگی نمو پاکستانی دیگه اونا مور قابله ای مگفت درام قابله ای میشناخته دیگه اونا بس قد از مو هیچ تعصب نداره چون مو قد از نه جنجال کده نه و مشکله نه اونا زمینای مور اشغال کده نه مو قد از وای و کشکرک دری زمینای از مور کی اشغال کده قبضه کده تمام افغانون کوئٹه از گلستان کوچ کده رفته از مختلف جایای بلوچستان کوچ کده رفته ورزگان قبضه کده قندار قبضه کده دیراود قبضه کده و در مختلف مناطق مختلف ازارستان رفتن جایا رقم کم قبضه کدن دنا کدن د زور حکومت اینیا قد از مو قدر تعصب داره یہ اغنو کی رابطیش قد افغانستان و خود کو افغان مگیا و اینا این مگیان کی غیر پشتون دیا کس افغانم نیا وزال کوشش نہ کہ مورم بگا بازداد کی موم خود کو افغان بگی خلاصہ وہ یک بات شدہ ہے یہ نال خودونی خیبر پختونخوا والا افغاناشی قد از مو قد جورج خودونی صوبه هزاره اینا جنجال نداره البته اینی اغنون کوئٹه چند مقالات از نار ما خاندوم اینا بسیار پریشانه اینا اوقات از نا تلخه اوقات از نا صرف از یک وجه تلخه اگر نه اینار چیکار ده خیبر پختونخوا نه او صوبه از خود مالک داره از خود خونده داره ما یک بلو گوار مو خبری منا شمور قبولم نداره دیگه اینا چیزی که تعصب ہے چیزی که درباره صوبه هزاره و قتلخیه زور داده اونو اینی افغانون بلوچستان زور داده افغانون خودی صوبه سرحد چندان دغم شنیه دیگه یا لم کسته اینا مقالات زیاد نوشته کرده که چطور میشه چیکار میشه ای دسیسه ای فلان ای جنگه دیگه ما اینی رو بخشش شما گفتم که ای هزاره دیویژن نفوسی کلان چی اصلی آذرگو که هسته اونا خود که هزاره مگه اینا از آذرگون قرلوقه قد امیر تیمور هم ده بود اینجا آباد شدن اینا لی کدم ازلا جغرافیه جر ما بیان منم کدم ضلع کدم ولسوالی ده هزاره ڈویژن شامل اور ما بلدی شمگم اولنا ضلع کی بسیار قدر مشهور ضلع ایبٹ آباد ہے دویمنا ضلع دنامی ہری پور ہے سیومنا ضلع دنامی مانسہرہ ہے چارمنا ضلع دنامی بٹگرام ہے پنجمنا ضلع دنامی اپر کوہستان یا بلنک کوہستان کی مود آزرگی بگی ششمنے چی دنامی لوور کوہستان یا د زبون آزرگی تینا کوہستان افتمنے زکستا ضلع کولای پلاس ہے افتمنے شی اشتمنا ضلع ازنا دنامی تور غر ہے نومنا ضلع کی پسان جورش دا اولی سالی 2023 دمائی جنوری ای ضلع دنامی علیہ ہمیں نومنا ضلع ازی دنامی اولا اور دنامی علیہ ضلع علی ہم جدید ترین ضلع ہزارہ ڈویژن ہے او ازی پیش کی بدا کی یہ قسکلو ضلع نہ داشت وہ پاکستان ہے دیگا مردمائی کی دا انتخابات
کامیاب مشه در پارلیمنت مورا برای مفادات مردم کو کار نه اونا مجبوره که بعضی کارا را در مفادات مردم کو کنه امی تقسیمات اداری کسته از خود کو مفادات داره اینا بلدی زو بز یک بلوک ضلع جوړ کد کی اما آخرین ضلع زنا ضلع علی است یعنی کوشش نم که کم معلومات درباره آبادی یا نفوس هزاره ڈویژن شمار بینم طبق مردم شماری یا نفوس شماری سال 2023 نفوس هزاره ڈویژن یا ممکنه صوبه هزاره 61,88,736 نفره که از قراری که اگر مو اینا رو تقسیم کنی دا ولسوالی ها دا ضلع ها دا ڈسٹرکٹ دیگه ضلع ایوٹ آباد آبادی شی یا نفوس شی 14,19,072 نفره دویمنه ضلع هری پور یہ کستا نفوس شی یا آبادی شی 11,74,783 نفره ضلع مانسیرا 17,97,177 نفره ضلع بٹگرام 55,54,133 یعنی 5,54,000 از پنجنی میں لگ کم زیادہ تر ضلع بٹگرام نفوس درہ آبادی درہ ضلع تائنا کوہستان 3,06,017 نفر بالنا کوہستان 4,22,948 نفر ضلع کولائی پلاس ازی 2,68,162 نفر ضلع تورغر شی کی از تمام کدا کم نفوس درہ 2,445 نفر ضلع علی کی آخرنا ضلع نومنا ضلع ای 2,18,149 نفر نفوس ازیہ دیگالی کم دوباری زبونای اسلامکم زبونی اکثریت زبونی ازی مناطق کیستا زبونی ہند کویا از تمام کلان زبان چی زبونی ہند کویا کہ دمان سیرہ ہو دا وٹ آباد ہو دا مختلف جایا امی زبو گفتم از تمام کدا کٹا زبونی ہند کویا کہ وہ چچی یا چاچی یک لہجے زنا ہے لیکن ما دیگاش خبر نہ درم کنا چند لہجہ در ہے البتہ مشہور ترین لہجے زنا ہم چچی ہے دیگا ازی بات کستا قومی گجر ہم دئی ڈیویژن آباد دا صوبے ہزارہ دا ممکنہ صوبے ہزارہ اینا زبون زنار گجری مگا کھوار یا کلاشا ای دا منطقے تائنا و بالنا کوہستان گفتم شا دیگا اینا کستا امو زبونائی دا منطقے ہزارہ ڈیویژن کی گفتم شا سید انیش بود چارمنی زنا زبون شینا یا شینا امو زبونائی که دا گلگید ملگید امو گفتم شا دیگا از تمام قدر ریزه زبونی پشتو یا زبونی اصطلاحی خودون ازنا زبونی اوغانیه چون پشتو زبونی منطقه نیه امو کسا کی از دیگه جای کوچ کدم اوغنو امده دا اینجی آباد شده خانه گرتا زمین گرتا کاروبار نه یا زندگی نه فقط منا پشتو مو گیا دیگه قوما یعنی قسم معلومات ما کدم اگرچی دباری مناطق زیاده رسم و رواج میوه کاروبار اونایشی چندان در نظر قوت ما ضرور نبود که ما بلدیشم نقل کنم دیگه باز هم یک گبر تکرار نم که نمنا هزاره قرلو قستن یہ نمنا قدی یک خانہ قابل فخری ترکا کی پاکستان ترکار مغول مگا نا دا تاریخ ازنا یہ مغول نوشتا ہے دیگا یک خانہ قابل فخری ترکا کی دنام امیر تیمور بدک او کستا مردما قدزو هم دا بدین جی بردباش اختیار کدک قومای ترکمنی از خود مو همو ازرگونی از مو کی ترکمن گفتم شا اونا کستا هم قدیزی امیر تیمور بسیار نزدیک رشتہ داشتک اونا کورگان بودک کورگانی خود خور نوشتم اونا کورگان یعنی در خیال بکی اینا دامادی امیر تیمور هستن امی ازرگون از مو
از نسل یایکاقه د امیر تیمور میلاوم شه مور د امیر تیمور گرد مخره از طرف مادر خو امی ازرگونی ترکمو یزمو دیگه این گپ بالکل صحیح ہے کہ مو قد زنا باعث یک قوم کہ مو معذره اونا معذره ایگو ارتباطی بسیار خاص نگرفته یک سال درباره کشتار هدفمند د حکومتی جناب ڈاکٹر مالک صاحب کی وزیر اعلیٰ بود د اسلام آباد یک کنفرانسی از طرف پورا پاکستان کوئی کده بود که همی قتل و قتال را چطور بند کنی چونکه د کویتا اوضاع خراب بود اینا از ترس قصد کتا کنفرانس گرفتن میتونست د اونجی که است یک دنه کنفرانس شده بود که ما از طرفی هزاره دموکراتیک پارتی و زمان معاون اول بودم سینیر وایس چیرمن بودم و زمان رفتم چون جان از مو همیشه او تا د خطر بود از خاطر تارگت کلین دیگه ما از اینا خواهش کردم که اگر میخواین ما شرکت کنم مرد از رای سرک رای نکن ما تیاره قد خوبم بس اینا همو ترکدک خودی وزیر اعلی لیاقت شاوانی صاحب و زمان ترجمان نواب شاوانیا بود د منی نیشنل پارتی د حکومت نیشنل پارتی مو ازی تصادفاً د یک تیاره رابطی د اسلام آباد د اونجی که است تصادفی د منی کنفرانس یک دنه مرتکر ما اوش کدم بعد از اینکه کنفرانس خلاص شد نان مان خوردی دیگه امتر ریشی دراز اشتا بود خوب ریش از اونام که است ریش ازرگی و دی خالی نمینگی ریشه امزی مردمای هزاره دیویژن دیگه ما آمادم سلام کدم او خمار نمیشناخت دیگه او که است بس قچی چنبا دادم شوخی کدم گفتم دیستو نجیس شد او ورخطا شد رنگش پرید گفت چرا ما گفتم تو وهابی ما شیعیم یک بسیار ورخطا شد گفت تو قدمت چنبا دیدی ما گفتم او برار تو باید بفهمی تو معذره‌ای ما معذره‌ایم این مذهب را هر کس خود چی پیش خدا جواب دادو وهابی شدی سنی شدی هر کار کی شدی شیعه شدی اسماعیلی شدی یا کرتا لا مذهب شدی هر کس جواب خود خمگا تو چرا این قدر کلو تعصب داری گفتم ما هم جگه گواهی تر گوش کدم تو خلاف مذهب از مو قدر چیزا داری تعصب داری خلاصه ای از گیر ما خود خو تو تلجیب میخواست فرار کنم ما نیشتم رایش گرفتم شندم در زور والوی ششتم در بغل خو گرفتم گفتم یا کتاب بیل نجیز شنی آخر چی گفتا که یار اب هدف تو چیزا ما تو قوما تم قوما تو مزاره ما مزاره مو از تو مذهب مو که است خود مو مربوطه خدا را هر کس خود چی جواب دادنیه اما هیچ کس د پای دیگه کس نوشته نباشه نه تو د خبر از ما خاونی نه ما د خبر از تو خاونم بیا امی حاضرگی خورم و شما زیاد توجه بدی مذهب مو هر کس دل چی دیگه اختیاریه مو گا بودایی بوده دی و گبرم بوده دی آتش پرست بوده دی بسا یا لمده مسلمان دی تو وهابیش دی ما شیعش توم یک بلوغ ازرگون از مو د افغانستان زندگی نه سنیش ده یک بلوغ ازرگون دیگه مو د افغانستان زندگی نه اونا اسماعیلیش ده دیگه شما تمام شما یه چیزا را خبر دارین خوما که مو مذهب که است هر چی باشه قابل احترام ده هر قیمت از هر کس که باشه اما تر که ما خوش دارم که مذهب از مرد دیگر رو احترام کنه ما باید مذهب دیگر رو احترام کنیم دیگه اینی مذهب البته اینی طرح که ای اختیاریه مو که پیدا میشی د شناخت قومی خو پیدا میشی بعد از او اذان میگه د گوش مو و از بعد مو مسلمان گفته میشی الان که نمیفهمی دیگه تمام زندگی اگر یک آزاد خنی سنی پیدا شده و سنی یک آزاد خنی شیعه پیدا شده و شیعه لیکن آزرگی مو اصل گبه او چینج نمیشه البته بعضی دوستا مگه اینا چرا زبان از نه کوش ده اینا چرا قیافه از نه بدلیش ده حالا ترکیه مو سال ما از طرف پارتی خد 2 سال رفته بودیم از طرف ایچ دی پی امو صدر اعظم نایب وزیر اعظم معاون صدر اعظم ترکی معاون از طیب اردگان باقری بزدق نام شو بود او مگوت ولا شما خوبین قیافه شما قیافه ترکی منده مور تو کومو این قیافه مو بدلیشته نه دیگه وزیرش هم گفت که نه اولا نسبی استانبول که است گفت د یورپ نیم شي د آسیا یا د ایشیا یا و موقع د اروپایا کې رشتہ داری کده دختر د دختر گرفته
شکلای از مو بدلیش ده. باز این چیز را خود شما هم خبر دارین که آب و هوا، محیط، این خوراک، این چیزا کسته ده بلی قیافه قدر بلی شکل ادم قدر اثر منه. افریقا قدر گرمه، آدماش بچارگو بقد زغال لیه طرف مکران ما رفتم متر کی بلوچا بقد افریقایا ولی سیاسی های کواشی سنگاش ور متر سیاسی های دیگه مناطق یخ کسته مردماش سرخ و سفید، مناطق گرم مردماش سیاه دیگه کردار سیلکین بچارگوره د ایران، د عراق، د سیریا، د ترکیه، د آذربایجان، خدا دیگه دا یک کشوری دیگه مسته بچارگو تیت پراگه امی تر بلوچار ما شنیدم یک بلوچ نوشته که خبر ندارم دیگه ما نمیگم که باور منم او بلوچا یا 12 زیبو میگه دیگه اینالی یک کلانترین صد، یک کلانترین رکاوٹ در اتحاد قوما زبون شه مو کوئی تگیا ازرگی مگی دیہاتا ازرگی مگا یہ قومای مو کی تازه تازه مکتب خاندور شروع کده یا کستا ازرگی شرم شما سریاق پای خسته یک زبون از مو فارسیه او باز شعبه ازمنیه او باز تخصص ازمنیه بلیزو دوستا قدر خبر در آقای اوهدی تورانی صاحب اینا بسیار دا مفصلی چیزا خبر داره اونا بلیزو گبا مگا دیگه امی رقم بلوچا رسیل کن شما نه یک زبون چی بلوچیه، دویم زبون کلان زنا برویه، سیم زبون زنا سندیه، چهارم زبون زنا ډیروالیه، پنجم زبون زنا فارسیه. اینی 5 زبو ما خبر دارم که بلوچا د پاکستان میگه خود قطر اینا آبادی شی بسیار کټه د اونجی اینا عربی میگه دیگه د دیگه ملکا شاید باشه ما خبر ندارم البته اینی زبو کی تقسیم شد نه اینی کستا قوما را تتپرک منه دوباره یک جای شدون چی مشکلات پیدا منه رکاوٹ پیدا منه عالم کستا اینی ازرگو هندکو میگه مو که د کویټه ازرگی میگی اونا که د ایران فارسی میگه یال خوب مشکل قدر شده یال قوما اولاتا که د جرمنی پیدا شده اونا آلمانی میگه که د انگلستان پیدا شده اونا انگلیسی میگه د استرالیا انگلیسی میگه د یک بلو کشورهای دیگه مختلف زبانهای دیگر میگه خو مو بایی بله نزی چیزا زیاد توجه بدی که می آزرگی مو هم تا کورس برقرار بمنه دیگه پرگویی ننم و کوشش کردم که شما رو درباره هزاره دیویژن درباره صوبه آینده هزاره یک معلومات بدم بس دا آخر شما خواهشتم امیر قدر دامن نزدیم امیر مو هیچ کارم نمیتنی مو حمایت کنی هم اگر جور شدنی بود جور مشه اگر مخالفت کنی هم اگر جور شدنی بود جور مشه لہذا ما فقط برای معلومات امی برنامه رو برای شم جور کردم امی ویدیو خدا شما رو خیر بیده سلامت باشین امیدوارم که تمام شم قد وقت خوش قد جان جور این برنامه رو گوش کرده باشین تا برنامه آینده گفته لطف علی خونجی کی یا هو